هفته که گذشت 48 کودک افغان که اکثرا یتیم هم هستند به همراه تیمی به واشنگتن آمدند با مقامات مهمی مثل جان کری وزیر امور خارجه آمریکا دیدار و در یکی از معروفترین تالارهای موسیقی این شهر هنرنمایی کردند. سرپرستی این گروه رو انستیتو موسیقی ملی افغانستان بر عهده داره و قراره در چند شهر مهم دیگه آمریکا هم این کودکان هنر خودشون رو به نمایش بگذارن. پس از روی کار اومدن طالبان در افغانستان، اجرای هر گونه موسیقی ممنوع شد. دورانی که حتی گوش دادن به موسیقی با مجازات شلاق روبرو میشد. فرزندانی زاده شدند که امروزه شماری از آنان برای نخستین بار یک باند موسیقی تشکیل دادند تا پایان جنگ و عزا و آغاز زندگی دوباره همراه با شادی در کشورشون را اعلام کنند. این گروه موسیقی افغان برای اجرای چند برنامه به دعوت مجموعه هنرهای اجرایی کندی سنتر واشنگتن با آمریکا اومد. پیش از اون این گروه برای شماری از شهروندان افغان مقیم شمال آمریکا در شهر الکساندریا برنامه اجرا کردند. بر اساس برنامه این گروه موسیقی در کندی سنتر معروفترین تالار هنرهای اجرایی شهر واشنگتن به جای برنامه اصلی خود پرداخت. مقصد بعدی این گروه نیویورک است تا در تالار کارنگی آثاری از میراث موسیقایی افغانستان را با اجرایی جدید برای مخاطبان آمریکایی ارائه دهد. احمد سرمست، مسئول گروه موسیقی جوانان افغان، این سفر را فرصتی در راه رشد و ارتقای هنری نوجوانان افغان می‌داند و از حمایت‌های انجام شده راضی است. خوشبختانه از شروع راه اندازی انستیتوت ملی موسیقی افغانستان، وزارت معارف جمهوری اسلامی افغانستان حمایت ما جانبشان برای این طرح اعلان کردند و این طرح شامل برنامه انکشافی خودشان ساختند. اما در شروع مشکل عمده و اساسی قانع ساختن کشورهای تمویل کننده در رابطه با ضرورت ایجاد نهاد ویژه برای آموزش و پرورش موسیقی بوده که قانع شوانم چون برنامه را هزینه تمویل کنم. سفارت آمریکا در افغانستان تامین کننده ی هزینه سفر این گروه موسیقی افغان از کابل تا آمریکاست. احمد سرمست در سال 2010 یک نهاد موسیقی ملی افغان را در کابل بنا نهاد تا به آموزش موسیقی افغان برای نوجوانان علاقه‌مند بپردازد. ارکستر اصلا جزء از برنامه‌های انکشافی انستیتوت ملی موسیقی افغانستان است و ارکستر در چوکات انستیتوت ملی موسیقی افغانستان که نهاد مربوط به وزارت معارف است فعالیت می‌کند. هزینه اینستیتوت ملی موسیقی افغانستان توسط وزارت معارف دولت اسلامی افغانستان، بانک جهانی، ایالات متحده آمریکا، دنمارک، سفارت فنلاند، سفارت کانادا، بریتیش کانسول، گویته اینستیتوت، سفارت جرمنی و یک تعداد زیاد از کشورها و نهادهای تمویل کننده فراهم آورده میشه. نوازندگان عضو این گروه در فاصله سنی 10 تا 22 سالند. بیشتر این نوجوانان و جوانان کودکان خیابانی یا پرورشگاه ها هستند. دختران نیز عضو این گروه موسیقی هستند. دخترانی که تحت حکومت طالبان اجازه هیچ گونه فعالیت اجتماعی از جمله تحصیل را نداشتند. این گروه موسیقی نوجوانان افغان روز دوشنبه گذشته با جان کری وزیر امور خارجه آمریکا دیدار کردند. آقای کری که به تازگی ریاست وزارت امور خارجه ایالات متحده آمریکا را بر عهده گرفته از اعضای این گروه موسیقی به عنوان سفیران صلح در اینجا یاد کرد. اعضای این ارکستر از اقوام مختلف افغانستان هستند که پیام همبستگی و صلح را در تالار تاریخی کندی سنتر به اجرا گذاشتند.